شاه نعمت‌الله ولی، شاعر و عارف نامدار قرن هشتم هجری، چهره‌ای است که نامش همواره با پیشگویی‌های بحث برانگیز گره خورده است. بسیاری معتقدند او در قالب اشعار رمزآلود خود حوادثی را توصیف کرده که قرنها بعد در تاریخ ایران رخ دادند. پیش‌بینی‌هایی که وقتی اونها رو کنار رویدادهای تاریخی میذاریم حیرت انگیز به نظر میرسن. او که با نام کامل شاه نعمت‌الله ولی شناخته میشود، حدود 95 سال عمر کرد و آرامگاهش امروز در شهر ماهان قرار دارد. گفته می شود برخی از اشعار او پس از انقلاب 1357 دچار تغییر یا سانسور شدند و به همین دلیل علاقمندان توصیه می کنند نسخه های قدیمی تر و بدون دستکاری این آثار مطالعه شود. برخی مفسران معتقدند شاه نعمت‌الله ولی در اشعارش به وقایعی چون حمله مغول، ظهور تیمور لنگ، شکلگیری و سقوط صفویان و حتی انقلاب 57 اشاره کرده. برای مثال، در ابیاتی از برقرار دیدن صفویان سخن میگه و از پایان کار اونا خبر میده که از بزرگی و رفعت ایشان صفوی برقرار میبینم. آخر پادشاهی صفوی یک حسینی به کار میبینم. دوره‌ای که با پادشاهی شاه سلطان حسین به افول رسید و سرانجام به سقوط سلسله صفوی انجامید. در جای دیگه میگه نادری در جهان شود پیدا، قامتش استوار میبینم. آخر عهد نوجوانی او، قتل او آشکار میبینم. این ابیات را بسیاری اشاره‌ای به ظهور سرانجام نادرشاه افشار میدونند. حتی گفته میشه در اشعارش به انتقال پایتخت از تبریز به تهران هم اشاراتی داشته. برخی تفسیرها پا رو فراتر گذاشتن و معتقدند او به روی کار آمدن رضاشاه و شکلگیری سلسله پهلوی هم اشاره کرده. چون فریدون به تخت بنشیند، نوکرانش قطار میبینم. متصف بر صفات سلطان است، لیک من گرگوار میبینم. دائم اسبش به زیر زین طلا، کمتر آن را سوار میبینم. عدل و انصاف در زمانه او همچو هیمه به نار میبینم. علمای زمانه او دائم همه را تار و مار میبینم. ابیاتی که از پادشاهی با ویژگی‌های خاص، اصلاحات گسترده و تنش با روحانیون سخن میگه، از سوی گروهی به دوره رضاشاه نسبت داده میشه. حتی موضوعاتی مانند جدایی دین از سیاست و کشف حجاب هم در این تفاسیر مطرح شدند. هست فصل حجاب در عهدش، فصل را بی‌اعتبار می‌بینم. درباره دوران محمدرضا شاه پهلوی هم برخی ابیات را منطبق با شرایط آن زمان می‌دونه. تفاسیری که البته محل بحث و اختلاف نظر فراوان است و ما بدون هیچ گونه سوگیری سیاسی اونها رو برای شما مطرح می‌کنیم. پسرش چون به تخت بنشیند، بوالعجب روزگار می‌بینم. بخش بحث برانگیز ماجرا به اشعاری باز می‌گردد که عده‌ای آنها را مرتبط با جمهوری اسلامی ایران می‌دونند. از فرومایگان بی‌حاصل حامل کار و بار می‌بینم. مذهب و دین ضعیف می‌یابم، مبتدع افتخار می‌بینم. ظلم پنهان، خیانت و تزویر بر اعاظم شعار می‌بینم. در برخی ابیات از 40 سال سخن گفته شده و همین موضوع باعث شده گروهی این عدد رو به عمر این حکومت نسبت بدن. 40 سال ای برادر دور آنهاست. در جای دیگر به دست خارج و کهنه اهریمنی اشاره شده که برخی اون رو به دخالت قدرت‌های خارجی مانند ایالات متحده آمریکا یا اسرائیل تعبیر می‌کنند. در جایی میگه غارت و قتل مردم ایران دست خارج به کار میبینم. کهنه رندی به کار اهرمنی اندر این روزگار میبینم. در قصیده مشهور و منسوب به او از رمزهای حروفی مانند شین و میم، دال و میم سخن گفته شده. نام او شین و میم همی میخوانم. دال و میم در قطار میبینم. بعد از آن مهدی آشکار شود، خلق را رستگار میبینم. برخی مفسران شین رو نماد بازگشت شاه یا یک چهره ملی دونستن و حتی اون رو با نام رضا پهلوی مرتبط میکنن. در ادامه از مهدی و دوره نو سخن گفته میشه که گروهی اون رو نشونه پایان حکومت جمهوری اسلامی و آغاز دوره تازه تعبیر میکنند.
اشعار شاه نعمت‌الله ولی سرشار از نماد، استعاره و زبان رمزآلود است. به همین دلیل تفسیر اونها همواره وابسته به نگاه و برداشت مفسران بوده. برخی این پیشگویی‌ها رو شگفت‌انگیز و دقیق می‌دونن و برخی دیگه معتقدن بسیاری از این تطبیق‌ها پس از وقوع حوادث انجام شده و جنبه تفسیری دارد. آنچه مسلم است جذابیت و رازآلود بودن این اشعار هست که باعث شده همچنان درباره اونها بحث بشه و هر نسل برداشت تازه‌ای از اون ارائه بده. جنگ و آشوب و فتنه بسیار، نام او زشت و خوار می‌بینم. غم نخور زان که من در این تشویش، خرمی و میل یار می‌بینم. نظر شما چیست؟ آیا این ابیات واقعاً پیشگویی‌های دقیق تاریخی هستند؟ یا برداشت‌هایی هستند که پس از وقوع رویدادها شکل گرفتن؟ دیدگاهاتون را در بخش کامنت‌ها با ما در میون بذارید. اگر به موضوعات تاریخی، تحلیل اشعار رمزآلود و بررسی روایت‌های کمتر شنیده شده از تاریخ ایران علاقه دارید، با لایک و کامنت از ما حمایت کنید و حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.